اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزان محترم، بحث از ما بود که یهودیا در مکه بسیار تعدادش کم بود. از او بعد آهسته آهسته اینها در مختلف وجوهات که در قبلی ویدیو در خدمت شما بیان کردم اینها آمدن در مدینه. از مدینه هم اینها در مرور زمان اینا یک هجرت را شروع کردن و از مدینه که اینها رفتن در میان در مرز، یعنی باندری حجاز و شام قرار گرفتن و اینجا اینها دروازه ها و قله های جور کردن که ورمگه قله خیبر یا دروازه خیبر. و خیبر در کنار ازی که جور کردن بسیار مستحکم بود، بسیار استحکاماتی داشتن و بسیار مضبوط بود، بسیار دفاعی سیستمی از اینا بسیار مضبوط بود و امی اینا در فارسی میگه دژ یا دروازه های خیبر که غیر قابل نفوذ بود، مانند آیرن دومزی که اینها جور کردن. این امزو تقریبا نقشه های تاریخ را شاید الهام گرفته باشه. بعض اینها در مابین امزی مرز حجاز و شام تنلای بسیار عمیق جور کردن، گهره جور کردن که اینا از لحاظ نظامی و از لحاظ فوجی کسته بسیار زیاد کسته مستحکم بوده و اسلحه و شمشیر و نیزه ها اینها در اونجا کسته ذخیره کسته کده بود و یکی از اونها به گفته واقدی در تاریخ اسلام بیان شده در من کتاب المغازی واقدی که یکی از تاریخدان ها است که میگه یکی از یهودیا به رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود که حتی موی قله ها را که جور کردی و تنلار که جور کردی یک ماه مور شما محاصره کنین شما مور نقصان داده نمیتونین، شما مور نقصان داده نمیتونین و زیرزمینی از مو یعنی شوها که است اونجا مو آو میرسندنی و هر روز اونایی میگه هر روز 10,000 شمشیر زن از قله های از این منطقه که است زی منطقه که ناجور کرده بودن ما بین مرز حجاز و شام، اینا بیرون میامدن، برو میامدن و فریاد میزدن، یعنی یک ریز میخواندن، رز میخوانده بودن که چالش میکرده بودن که باین محمد بیا کد از ما که است تو جنگ کو. امکان نداره که شما این قله ها را از بین کسته ببرید. عزیزان محترم، ایمی تاریخ است، حقیقت می است. اینها امروز هم منتظر پیغمبر خواستن و پیغمبر آخر زمان که نسل حضرت اسحاق باشه و برای زود رو اینها این جنگ های خطرناک را شروع کرده. در غزه 40,000 50,000 نفر شهید شد و طفل های معصوم شهید شد، زنها کسته کشته شد، در لبنان کسته اینها بیگناه ها را کشتن و همیتر اینها عقیده شمی است. اینها همو بزرگایشی علمایش میگه که در راه اهداف کو مو باید چوچک کش کنی، مو باید زنها را بکشی و اینا ثواب داره تا پیامبر از مو باید در مقابل چی مو هم عقیده داره که امام زمان از مو مایه، لیکن مو این کار را اصلا نمونی و هیچ وقت برای کس ظلم نکده و ظلم هم نمونی، نه بزرگای از مو، نه علمای از مو، نه در جنگ کسته طفله های معصوم را زنها را مورد اتیک کسته قرار میدی. پروردگار عالم مو شما را بینش بیده، مو شما را بصیرت بیده، مو شما را یک عقل بیده که مو مطالب را متوجه شونی که چطور درو تاریخ خود تکرار مونه در این زمانم و متاسفانه بسیار بعضی کوتا فکر است، محدود فکر است و مطالب را یا مسائل را یا حقایق را اونها را اشیرو گردان میشه و خود یک علمدار روت و یک برو ازارتون یا در مختلف طایفه خو محدود مونه. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.